سلام بیننده عزیز و خوشحالم که باز هم با خبرهای تازه در خدمت شما هستیم. من مولا رجب یوسفی دوام 10 دقیقه دیگر در برنامه نوید بامداد شما را همراهی میکنم. امروز 6 اوگوست است و ساعت در دوشنبه 11. سرخط خبرها: چرخبال مرزبانان تاجیک در ون چپه شد. یک بار بالا رفتن نرخ سوزشواری و کمچین شدن گاز مائع. و لیونل مسی بعد 21 سال تیم بارسلونا را ترک کرد. شرح بیشتر خبرها: یک چرخبال نیروهای مرزبانی تاجیکستان در راه به نزد سیاحان روس در ناحیه ونج ولایت مختار کوهستانی بدخشان افتاده است. یک مسئول حکومت ناحیه روز 5 اوگوست به رادیوی آزادی گفت در این حادثه یک نفر جان باخته، 4 کسی دیگر زخمی شدند. به اطلاع همصحبت ما، حادثه ساعت 12 روز پنجشنبه در حدود دهه پای مزار رخ داده است. چرخبال برای آوردن سیاحان روس که در بلندی بیش از 5000 متر درمانده بودند میرفت. تا جایی که اطلاع داریم، چرخبال از نیروهای مرزبانی تاجیکستان بوده است. بعد از چپه شدن، هوانورد اساسی جان باخته، 4 نفر دیگر همکارش زخمی شدند، گفت مصاحب ما در حکومت ناحیه ونج. مقامات تاجیکستان رسما درباره سقوط چرخبال اطلاع ندادند، اما با کمیش 2 منبع به رادیوی آزادی گفتند که چرخبال افتاده به نیروهای مرزبانی تاجیکستان تعلق دارد. دهه پای مزار که چرخبال در آنجا افتاده است، یکی از دهه‌های دوردست ناحیه ونج می باشد. دهه در پایان پریخ‌های فیچنکو، کشالیخ و خرسان جایگیر است. بار اول نیست که در منطقه‌های کوهی تاجیکستان چرخبال‌ها می‌افتند. ماه اوگوست سال 2018 چرخبال حامل 15 کوهنورد خارجی و 3 سرنشین تاجیک در پایاناب پریخ فورتنبک در ناحیه لخش به صدمه دچار شد. در نتیجه 3 کوهنورد و 2 سرنشین تاجیک جان باختند. این گروه عضو هیئتی بودند که برای فتح قلعه اسماعیل سامانی در تاجیکستان قرار داشتند. هفته اخیر نرخ سوزشواری در تاجیکستان یک بار بالا رفت. از جمله نرخ بنزین از 10 سومانی گذشته است. گاز مائع که بسیاری از رانندگان تاجیک از آن استفاده میکنند 6.5 تا 7 سومانی است. چندین رانندگان به رادیوی آزادی نوشتند گاز مائع در برخی نقطه‌های فروش سوزشواری کمچین شده است. نرخ سوزشواری دیزل یا سلیرکا از 9 سومانی گذشت. این بار اول است که در تاجیکستان نرخ بنزین به 10 سومانی و نرخ گاز قریب به 7 سومانی میرسد. بالاروی نرخ ناراضگی زیادی کاربران شبکه‌های اجتماعی را به میان آورده است، ولی مقامات از جمله مسئولین خدمات ضد انحصاری در این باره شرح ندادند. گران شدن سوزشواری در تاجیکستان به طور مستقیم به دیگر بخش‌ها از جمله نرخ مواد خوراکواری در بازار و راهگیری تاثیر می‌رساند. تاجیکستان مواد سوزشواری را از روسیه و قزاقستان وارد می‌کند. شرکت روسی گازپروم یک از وارد کنندگان اساسی مواد سوزشواری به تاجیکستان است. برخی متخصصان در زیر انحصار چند شرکت قرار داشتن بازار سوزشواری را سبب اساسی گرانی نرخ می‌دانند. یزیدی ها در عراق و سراسر جهان یاد آنهایی را گرامی می‌دارند که 7 سال پیش در جریان قتل دسته‌جمعانه گروه به نام دولت اسلامی کشته شدند. داعشیان سال 2014 هزاران نفر از این اقلیت مذهبی را کشتند و دخترانشان را غلام جنسی کردند. آنهایی که از دست جنگجویان رها یافتند میگویند می‌خواهند جامعه بین‌المللی جزای آنهایی را بدهد که چنین بی‌رحمی را نسبت به یزیدیان روا دیدند. گزارش صدای آمریکا را همکارم میرزا نبی خالقزاد تقدیم می‌کند. 7 سال پیش گروه تندگرای به نام دولت اسلامی با وحشیگری در شهر سنجر در شمال عراق هزاران مرد یزیدی را کشتند و دختران جوان را تجاوز کردند و به غلام جنسی تبدیل دادند. سازمان ملل کاری آنها را نسل کشی نامید. لمیه حجی بشار یکی از دختران است که سال 2014 به دست داعشیان افتاد. 16 ساله بود. سال 2016 جایزه معتبر سخاروف را گرفت که اتحاد اروپا برای حمایت از حقوق انسان می‌دهد. 7 سال گذشت ولی طلب‌های ما اجرا نشدند. سنجر را بازسازی نکردند که مردم برگردند. مردم از زندگی در خیمه‌ها خسته شدند. بسیاری از دختران، زنان و فرزندان ما را از دست داعش آزاد نکردند. یگان عضو داعش را هم برای جنایت‌هایشان جزا ندادند. لمیه سال 2016 از اسارت داعش گریخت. دیگر خلافت این گروه تروریستی وجود ندارد، ولی به گفته حامیان حقوق 2600 زن و دختر یزیدی بینشان هستند. 200,000 یزیدی دیگر در سراسر عراق پریشانند و در اردوگاه‌ها زندگی می‌کنند. 7 سال برای این مردم که هدف نسل کشی بودند و همچنین در خیمه زندگی می‌کنند وقتی بسیار زیاد است. جامعه بین‌المللی و حکومت عراق باید یکجا تغییرات به وجود بیارند.
پارلمان عراق امسال با قبول قانون برای زنان یزیدی جبران تعیین کرد، ولی اکثرشان میگویند این قانون روی کاغذ مانده است. هر سال به ما وعده های یکسان میدهند ولی چیزی تغییر نمییابد. میگویند که دویش دیگر نیست. اگر نیست پس گمگشته های ما کجایند؟ پارلمان برای یزیدیان بازمانده قانون قبول کرد. چرا اجرا نمی شود؟ باید عمل کنند. تحلیلگران میگویند پیش از همه جنایتکاران جزا داده شوند. در عراق هنوز این را نمیبینیم که به جامعه یزیدیان و دیگر بازمانده ها گفته باشند ما میدانیم در حق شما و جامعه شما چنین جنایت شده است. ما این جنایتکاران را به جوابگری میکشیم و همین مسئله مهم حالا رسیدگی نکردند. همین گونه آینده بازماندگان یزیدی و همقومان پهن و پریشانی آنها نامعلوم باقی میماند. فوتبالباز مشهور آرژانتینی و یکی از بهترین حملهگران در تاریخ فوتبال جهان لیونل مسی تیم بارسلونای اسپانیا را که در هیئت آن 21 سال بازی کرده است ترک می‌کند. قرارداد مسی با این تیم در ماه ایول سال روان به پایان رسید. رهبریت دسته گفت تمدید قرارداد با وجود علاقمندی زیاد به آن به دلیل مانع‌های مالی و سازماندهی مربوط به معیارهای لیگ فوتبال اسپانیا غیر امکان است. تمدید رسمی قرارداد ناممکن است. آمده است در اطلاعیه دسته. سامانه سپورت رو تمدید نشدن قرارداد مسی را به کاهش درآمد بارسلونا ربط داده است. به نوشته آن دسته در موسم گذشته به معاش فوتبالبازان 671 میلیون یورو خرج کرده و اکنون باید این مبلغ را تا به 383 میلیون پایین آورده شود. مسی در بارسلونا که در هیئت آن بیشتر ستاره‌های فوتبال جهان بازی می‌کنند سالانه بیش از 90 میلیون یورو می‌گرفت. مجله فوربس سال گذشته او را در سرخط فهرست گران ارزش‌ترین فوتبالبازان جهان قرار داده بود. گفته می‌شود مسی به خاطر ادامه کریر خود در بارسلونا راضی شده است برای وضع مبلغ 2 برابر کمتر قراردادش را تمدید کند، ولی دسته با وجود این در شرایط کنونیش نتوانسته است با آن راضی شود. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. زمینه یا اپ ما را بگیرید. پرزیدنت نوی ایران برای بهتر کردن مناسبت‌ها با تاجیکستان تاکید کرده است. دو کشور از سال 2015 باز روابطی چندان خوب ندارند. ابراهیم رئیسی 4 آگوست در صحبت با رئیس مجلس نمایندگان تاجیکستان محمد طاهر ذاکرزاده گفته است روابط تهران و دوشنبه فراتر از روابط عادی دو کشور است و برای بالا بردن سطح این روابط باید قدم‌های جدی برداشت. محمد طاهر ذاکرزاده برای اشتراک در مراسم سوگند یادکنی پرزیدنت نوی ایران به تهران رفته بود. سامانه رئیسی جمهوری ایران نوشت که او روز چهارشنبه در ملاقات با ابراهیم رئیسی گفته است روابط ایران و تاجیکستان بر اساس دین و زبان، فرهنگ، تاریخ و تمدن مشترک بنا شده ظرفیت‌های زیاد برای گسترش دارد. صحبت‌ها در مورد رشد مناسبت‌ها در حالی است که دو کشور به کمیش از سال 2015 به این طرف روابط خوب ندارند. بخش یک روز تاریخ را همکارم نگاره فضل‌الدین تقدیمتان می‌کند که مهمترین تحولات تاریخی در روز 6 آگوست را فرا می‌گیرد. 6 августи соли 2004 ғаффор мирзоев раиси оҷонсии назорат бар гардиши маводи мухаддир ва фармондеҳи собиқи горли раёсати ҷумҳурии тоҷикистон боздошт ва 2 сол баъдаш ба ҳабси абад маҳкум шуд. мирзоев дар қасди ташкили табодулоти давлатӣ ва дигар гуноҳҳо айбдор шуд. дархостҳои ба такрори ӯ барои баррасии дигарбораи парвандааш рад шудааст. 6 августи соли 2012 Мавзуна Чорӣ ва барандаи медали биринҷии Олимпиадаи Лондон дар риштаи бокс гардид. Ин нахустин медали олимпии як мужзани тоҷик дар солҳои истиқлолияти Тоҷикистон гардид. بانک ملی تاجیکستان ارزش سامانی را نسبت به اسعار خارجی برای امروز 6 آگوست چنین اعلان کرده است. بیننده عزیز، این برنامه نوید بامدادی بود که با تازه ترین خبرهای تاجیکستان و جهان تقدیم شما شد. اخباری از این بیشتر را در سامانه ما با نشان www.azadi.org و صحیفه‌های ما در شبکه‌های اجتماعی پیدا کنید. این آخرین برنامه در هفته روان بود. تا هفته آینده خدا نگهدار.